سفری شتابان در میان جاده پرپیچ و خم تاریخ. تکامل مسافر این سفر در هر مرحله از مسیر خود را در جاده می‌یابد. جاده به پایان رسیده، منظر و جاده نوین در برابر تکامل پدیدار می‌گردد. جاده‌ای که اشکال و قانونمندی‌هایش سراپا با جاده پیشین متفاوت است. تکامل شتابان از میان مراحل و فازها به پیش می‌تازد. تبیین جهان قسمت 16. نخستین قاعده تکامل، پیچیدگی یا گذار مداوم از کهنه به نو. بخش سوم، مرحله‌ای بودن جریان تکامل و ابعاد آن. 1. مراحل کیفی عظیم جریان تکامل. 2. محدودیت مراحل کیفی تکامل و ارتقاء آنها به جهانهای جدید. برگردیم به بحث خودمون و ببینیم جریان تکامل تا به حال چه مراحلی رو طی کرده. مراحل کیفی عظیم جریان تکامل. میخوایم ببینیم توی این 10 میلیارد سال که اومدیم از ابر نخستین چه مراحلی رو تا به حال طی کردیم. ما روند تغییرات تدریجی از کهنه به نو رو دیدیم. تغییرات تو این دنیا اولش تدریجیه، به اصطلاح کمیه، ولی بعد در سرفصل‌های مشخص با جهش به گونه ناگهانی و با انقلاب کیفیت نوینی خلق میشه. یعنی پدیده قبلی کنار گذاشته میشه با جهش و انقلاب و پدیده نو میاد جاش، چه در تکامل معدنی، چه در تکامل عالی، چه در تکامل بیولوژیک و چه در تکامل اجتماعی که الان ما توش هستیم. به عنوان مثال طی هزاران جهش ماهی ها اندام هایی درشون خلق میشه یا رشد میکنه که بتونن نه در آب بلکه در خشکی هم تنفس بکنن. هر کدوم از اینها یک جهش مهمه، تازه بعد از کلی تغییرات تدریجی. باز خود این جهش ها وقتی جمع میشه یک جهش بزرگتر، فرض کنید ذوحیاتین، چیزی مثل قورباغه میاد میتونه از آب بیاد بیرون، جهش در جهش شد. همینطور روند جهش در جهش و بعد به جایی میرسیم که همین جهش در جهش ها روی هم جمع میشن تدریجاً و در یک غایتی، در یک سرمنزلی یک جهش بسیار عظیمتر میکنند و اون وقت یک مرحله جدید پیش میاد. جهش چیست؟
هنگامی که حرکت در هر پدیده تغییر ایجاد می کند، در پروسه تغییرات کمی بر روی هم انباشته شده در نقطه‌ای تبدیل به یک تغییر کیفی در پدیده می گردند. به این تغییر کیفی جهش گفته می شود. از آنجا که حرکت و تغییر در تمامی پدیده‌های مادی بی‌وقفه ادامه دارد، باز هم جهش‌های نوینی در پدیده خلق می‌گردند. حال وقتی این جهش‌ها بر روی هم انباشته می‌گردند، در نقطه‌ای جهش بسیار بزرگتری پدید می‌آورند. جهش و تغییر کیفی که باعث می‌گردد پدیده تغییر جنس داده وارد فاز و مرحله نوین گردد. در داستان تکامل نیز جهش‌ها پیاپی بر مرکب تکامل تازیانه فرود آورده آن را به جلو پرتاب کردند. در این مسیر کمیت‌ها پیاپی بر روی هم انباشته شده تبدیل به جهش‌های کیفی شدند. جهش‌هایی که در نقاط سرفصلی فاز و مرحله نوینی آفریدند. بر این پایه ساختمان هستی و روند تکامل را میتوان به بخش‌ها، مراحل و فازهای کیفی مشخصی تقسیم کرد. 1. مرحله تکامل معدنی. 2. مرحله تکامل عالی. 3. مرحله تکامل زیستی یا بیولوژیک. 4. مرحله تکامل اجتماعی. ما وقتی صحبت از مراحل کیفی عظیم میکنیم، یعنی همین بزرگترین قدم هایی که تکامل برداشته. یعنی صحبت میکنیم از دنیاهای جدید. گفتیم اول که میخوایم ببینیم تو این 10 میلیارد سال چه مراحل کیفی مهمی گذروندیم. پس ملاحظه میکنیم با قدم های بزرگترین گام ها و بزرگترین قدم های آفرینش کار داریم. همون قدم هایی که تو قرآن هم خوندیم که خدا آسمان ها و زمین رو در 6 روز آفرید ها. نه به معنای روز 24 ساعت، 12 ساعت یا شبانه روز 24 ساعت. بنای یک مرحله، یک گاه. کما اینکه بعضی از دانشمندان هم الان هم که مثلا تکوین حیات رو مطالعه میکنن، مثل دانشمندی به نام پول وایز مقاله نوشته به نام 7 گاه تکوین حیات. منظور همون 7 روز، 7 دوره، 7 مرحله. از ابتدا اصولا توی خوب ذکر بکنم ادیان توحیدی، حالا بعضی از این ادیان بعد کتبشون دستکاری شده، اینها فعلا بهش کاری نداریم. این سرنخو میشه دنبال کرد که گام‌های بزرگ تکامل رو شماره می‌کردن. همین 6 روزی که در قرآن هست یا در تورات هم صرف نظر از اون چیزایی که تذکر دادم میتونیم ملاحظه بکنیم. در خود قرآن واضح‌تر می‌بینیم دیگه. از سوره هود بخونم: و هو الذی خلق السماوات والارض فی 6 ایام و کان عرشه علی الماء. داریم گام‌های بزرگ تکامل رو بررسی می‌کنیم ها. خدا در 6 مرحله آفرید و عرشش بر آب بود. یعنی تختش، جایگاه سلطش ابتدا روی آب بود. و مطابق توضیحات دفعه پیش می‌دونیم که هیچ توضیحی برای نشون دادن بیشکلی، چون صحبت اینجا این است که اون چیز اول، ماده خام اولی که روش کار شده آب بود. این ماء رو، این آب رو که در اینجا هم صحبتشو کردیم، دقیقاً نه
آب مرکب از هیدروژن و اکسیژن، بلکه همون ماده بیشکل و در عین حال شکل پذیر اولیه است که به زبان روز گفته شده. جای دیگری هم آیه 47 سوره حج، ان یوما عند ربک کالف سنه مما تعدون. روزهای خدا پیش روزهای شما هر کدومش مثلا مثل 1000 سال. 1000 هم عدد تکثیر و مبالغه است، یعنی این روزها اون روزها نیست. بنابراین ما در اینجا دنبال مراحل کیفی عظیم جریان تکامل هستیم، همون روزهای بلند یا گامهای بلند. خب مطلبی هم که برای اون مهمه اینه که با شناختن هر مرحله یا هر دنیا قوانینش رو و ترتیب حرکتش رو بشناسیم. ما می توانیم مراحل مهم زیر را در مورد تکامل از لحظه تشکیل زمین تا امروز مورد توجه قرار دهیم. ابتدا روی سیاره ما در مدت میلیاردها سال اول موجودیتش حیاتی وجود نداشت. همه پروسه ها و جریان هایی که بر آن رخ میداد فقط تابع قوانین فیزیک و شیمی بود. این مرحله تکامل را میتوان مرحله غیر عالی یا بیزیست خاص تلقی نمود. تکامل معدنی. سپس حیات روی زمین پدید آمد و مرحله جدید و حیاتی تکامل تدریجی آغاز شد. در این مرحله قوانین جدید تفوق یافته و در پیشرفت تکاملی جانداران اهمیتی روزافزون کسب نمود. اوج توفیق این مرحله پدید آمدن انسان بود که آغاز مرحله سوم تا مرحله تکامل اجتماعی را مژده داد. در این هنگام حتی قوانین زیست شناسی از موقعیت مقدم خود رانده شدند و در پیشرفت بعدی قوانین تکامل جامعه بشری حائز نقش عمده گردیدند. الان اون قوانینی که در بالا قرار دارن قوانین تکامل اجتماعی هستند، همون تکاملی که ما همه درگیر مبارزات و کش و قوس‌هاش هستیم. البته در حرکت تکاملی به مرحله‌ای برمیخوریم که بسیار مهم است. قبلا توضیح دادم که جهش‌ها چطور روی هم انباشته میشن، بعد جهش‌های بزرگتر و بالاخره اون جهش‌هایی که ما گفتیم یک دنیای جدید ایجاد میکنن. مثلا در تکامل حیات خب دیدیم از ماهی‌ها، دوزیستان، خزندگان، پرندگان و سرانجام پستانداران عالی تا میرسه به انسان. اینجا دیگه یک دنیای جدیده. تکامل بیولوژیک یا زیست شناسانه تموم شده، به بنبست رسیده و جهان جدیدی با قانونمندی‌های جدید به ما رو کرده. اجازه بدیم چون مطلب خیلی مهمه باز از اوپارین بخونم. جوهر رشد بیولوژیک عبارت از این حقیقت است که تغییرات کوچک متابولیزم که در جریان نمو ارگانیسم صورت می‌گیرند همیشه سرانجام به نوع انفصال لکن به تجدید مدل قابل ملاحظه بخش‌های مختلف شبکه عمومی متابولیسم منجر می‌شود. این همون جهش‌های کوچیک است که صحبتشو کردیم. در مقیاس خودش خیلی چیز بزرگیه ها، که دستگاه حیاتی رو به نوع انفصال اجزا و اندام زیادتر میشن و در عین حال به سمت یک مدل بالاتر و کاراتر در حرکتن. همینجا اول یک نتیجه بگیریم. اگر جهش رو حذف کنیم، یعنی اگر از جریان تکامل انقلاب رو حذف بکنیم، جز تغییرات کوچک چه خواهد موند؟ پس انقلاب منطق تکامله. بگذار اصلاح طلبان هر چه میخواند
ما رو به عنوان افراطی لعنت کنند. ولی ما امروز آگاهیم که بدون انقلاب، بدون جهش، چیزی که باقی خواهد موند جز یک سلسله تغییرات جزئی و سرانجام لوث و مبتذل نخواهیم داشت. پس این هم یکی از مهمترین منطق‌های تکامله. در گذشته ما اینو زیاد تجربه کردیم که روش‌های محضاً اصلاح طلبانه به جای اینکه خونه دیکتاتوری و خونه ظلم و ستم رو از بنیاد ویران کنه، در هم بریزه و در هم بکوبه، فقط به سفیدکاری، به تعمیرات جزئی قناعت کرده. آیا این با سنت خدشه‌ناپذیر تکامل سازگاره؟ هرگز. چرا که تنها با یک انقلاب بنیادین خواهیم توانست پس از آماده شدن شرایطش اساساً به اسارت‌ها خاتمه بدیم و ریشه های استبداد، استعمار و استثمار رو بکوبیم. بریم جلوتر. در آغاز تحقق تاریخ واقعی انسان، یعنی در زمان محو هر گونه ظلم و استثمار، اونجا هم یک انقلاب بزرگ لازمه تا دنیای جدیدی رو که تاریخ حامله اون بوده متولد بکنه. حالا در ادبیات تشیع اون رو به مهدی قائم مثلا تفسیر کردند. و البته ما بهش اعتقاد داریم. اگر قرار باشه که طبقات و استثمار همینطور بمونه یا شما یک ذره‌اش رو بردارین تدریجاً و سرانجام ضربه قاطع رو وارد نکنین، معنی نخواهد داشت. چطور جامعه بدون طبقات؟ چرا ما اصلا از دور صحبت میکنیم؟ بیم همین امروز. مگر میشه روابط استعماری رو ذره ذره برید؟ کدام نمونه ها وجود دارند که ذره ذره بریدن و موفق شدند؟ محدودیت مراحل کیفی تکامل و ارتقاء اونها به جهانهای جدید. این عنوانی رو که گفتم، یعنی محدودیت فازها، محدودیت مراحل، با وجود که توی اشاره هایی که تا به حال کردیم وجود داشت، ولی اونقدر مهمه که حتما بایستی در تیتر جداگانه بهش توجه کنیم. هر مرحله از تکامل سوار بر مرکبی تیزپا به پیش می‌تازد. مرکبی که هر گامش جهشی بر دامنه کوه هستی رو به قله است. مرکب تکامل پیاپی گام برداشته می‌تازد. جهش در جهش. اما هر مرحله از تکامل آغازی دارد و پایانی. مرحله ای نیست که تا بی نهایت به درازا بکشد. برای نمونه در تکامل معدنی ساده ترین عنصر هیدروژن پس از کشاکش های بسیار با افزوده شدن یک الکترون به مدارش تبدیل به هلیوم می گردد. سپس هلیوم در گذر از کنش و واکنش های بسیار کربن را خلق می کند.
روندی که تا سنگین‌ترین و پیچیده‌ترین عناصر مانند اورانیوم ادامه می‌یابد. اما پس از پیدایی عناصر سنگین دیگر این گونه نیست که آن عناصر نیز با افزودن الکترونی به مدار خود عنصر جدید و پیچیده‌تر را بیافرینند. آنها دیگر توان سنگین‌تر و پیچیده‌تر شدن ندارند. از این رو پیدایی اورانیوم و عناصر سنگین نشان از خط پایان تکامل معدنی است. در اینجا جاده تکامل معدنی به تابلوی بنبست میرسد. اما مرکب تکامل راه خود را به جلو ادامه میدهد. جهشی بزرگ که حاصل جمع شدن جهش‌های پیشین بر روی هم است به ناگهان رخ داده مرحله جدید تکامل پدیدار می‌گردد. تکامل زیستی یا بیولوژیک. در فرایندی تکاملی از دل زنجیره‌های منظم مولکولی کواسروات‌ها پدیدار می‌گردند. نخستین اشکالی که علائم زندگی در آنها وجود دارد. آنها تابلوی آغازین مرحله تکامل زیستی یا بیولوژیک هستند. روند پیچیده شدن تکامل همچنان ادامه می‌یابد. قایق زندگی با شتاب از میان امواج سیاه مرگ و نیستی به پیش تاخته پدیده‌های نوین و البته پیچیده‌تر می‌آفرینند تا آنجا که پدیده‌ای گام بر سیاره آبی گذاشته که اوج و پایان مرحله تکامل زیستی را نوید می‌دهد. انسان. با پیدایی انسان دیگر تکامل زیستی پدیده‌ای نوین خلق نمی‌کند. دیگر حتی با گذشت هزاران سال انسان تغییر شکل نداده و برای آن اندام جدیدی پدیدار نمی‌گردد، چرا که با ورود انسان به تابلوی شکوهمند هستی تکامل زیستی متوقف شده و بار تکامل را به مرحله نوین سپرده است. تکامل اجتماعی. اکنون تکامل اجتماعی به صورت فرهنگی، ایدئولوژیک و در مبارزه انسان برای رسیدن به قله رهایی و آزادی پیش می‌تازد. در این مرحله کارکردهای ویژه انسانی و اجتماعی بر عرابه تکامل تازیانه فرود آورده آن را به پیش می‌برند. توی تکامل بیولوژیک هم دیگه موقعی که به انسان رسیدیم باز جهش نمی کنیم که انسان مثلا اندام جدیدی براش ایجاد بشه، ریختش و قیافش و اینها کلن فرق بکنه، سیمای دیگری در بیاد. دیگه در انسان جهان عوض میشه، فاز محدود تموم شد، مثل اینکه سرآمد مشخصی داشت و دیگه تکامل بیولوژیک یا زیست شناسانه که اندامها و اعضای جدیدی بیاند تموم شد. دیگه اصلا جهان جدید، مرحله جدید، یعنی تکامل از انسان به بعد دیگه تکامل اندامی، ارگانیک و عضوی نیست، تکامل اجتماعی است، تکامل فرهنگی است. دیگه تکامل ما در این که دستمون مثلا 6 تا انگشت بشه نیست، در اون کارکردهای ویژه انسانی و اجتماعی است. این نکته یعنی چی؟ فازها محدودند که گویی سرآمد و اجل مسمی دارند، که گویی زمینه ای رو میسازند تا زمینه بعدی روی اینها بتونه بنا بشه و بعد همینطور الی آخر. این مطلب اونقدر شگفت انگیزه
نشانه روی جهش هاست. مثل اینکه هنوز میگم مثل اینکه ها، نتیجه نگرفتم، حدس و گمانه. پس بنابراین هر کس آزاد قبول نکنه. مثل اینکه یک رسالتی بر عهده عصر معدنی یا عصر گیاهی یا حیوانی بوده برای اینکه مثلا عصر انسانی یا عصر اجتماعی فرا برسه. نوآوری در اون زمینه ختم شد، زمینه اصلا به جهان جدیدی بالغ شد. پایان هر عصری آغاز یک عصر جدیده که گویی عصر قبلی عصر بعدی رو هدف داشته که دیگه بارش رو به زمین میگذاره و دیگه تموم. و این اونقدر شگفت‌انگیز انجام میشه که وقتی ما در عصر قبلی هستیم امکان نداره عصر جدید رو، عصر بعدی رو حدس بزنیم. به گونه جنینی که اصلا خبر نداره که منزلگاه بعدیش کجا خواهد بود و با چی سر و کار خواهد داشت. ولی نه، مطلب رو خیلی ساده کردیم، خیلی خیلی مهمتر از این. اصلا نمیشه دونست و نمیشه فهمید، چون عناصر فهمیدن و دونستن نشانه هاش اصلا در کار نیست. مغز انسان به عنوان پیچیده ترین محصول تکامل توان تجزیه، تحلیل و واکاوی رابطه ها و پدیده ها را دارد. همچنین انسان می تواند سوار بر بال تخیل پرواز کند، اما تمامی رؤیاها، تخیلها و پدیده های ذهنی که مغز انسان آنها را می سازد برگرفته از داده های قبلی جهان در ذهن انسان است. از این رو انسان نمی تواند مراحل بعدی تکامل که هنوز پدیدار نشده‌اند را فهم کرده آنها را بشناسد، چرا که روند تکامل از ابر اولیه تا به امروز نشان داده که هر مرحله جدید تکامل دارای قانونمندی‌ها و پارامترهایی است که هیچ کدام در مرحله پیشین وجود نداشتند. برای نمونه اگر در یک فرض ذهنی ما در مرحله تکامل معدنی بودیم، نمی توانستیم مرحله بعدی را فهم کرده آن را بشناسیم، چرا که در مرحله تکامل معدنی قوانین فیزیک و شیمی حاکم هستند، اما در مرحله بعد، مرحله تکامل زیستی، قوانین زیست شناسی حاکم هستند، قوانینی که سراپا با قانونمندی‌های فیزیک و شیمی متفاوت است. همینطور اگر ما در مرحله تکامل زیست شناسی بودیم، نمی توانستیم نشانه ای از مرحله بعد تکامل اجتماعی را فهم کرده آن را بشناسیم. این در حالی است که تکامل مرحله به مرحله پیش می رود. بر این اساس عصر قبلی یا دوران و فاز قبلی مثل اینکه دیگه رسالتش تموم شده به طور فرعی به حیات خودش ادامه میده. تعیین کننده و مسلط و نوک پیکان دیگه اون نیست. اگر هم تغییر بکنه تغییراتش خیلی کند خواهد بود. اجازه بدین از اوپارین بخونم صفحه 98. مشکل بتوان وجود تغییر برجسته ای را از زمان ارسطو به بعد در نوع انسان تصور کرد. تازه ارسطو چیه؟ خیلی قبل از اون. مگر ما از نظر اندام و اعضاء بدنمون و از نظر کل ریخت شناسیمون با انسان‌های اولیه تفاوتی کردیم؟ نه.
اما فقط در طی چند سال اخیر است که انسان اقتدار غیر قابل تصور بر محیط خود یافته است. در حالی که جسماً تغییر نکردیم، ببینیم توی هر 10 سال برگردیم به 10 سال عقب، ببینیم چه مقدار بالا آمدیم. او میتواند زمین را تندتر از هر گوزنی بپیماید، بهتر از هر ماهی در زیر آب شنا کند و در هوا به طرز بیمانندی تندتر و بیشتر از هر پرنده‌ای پرواز نماید. اما این امر بدین علت نیست که انسان بال پرندگان یا باله و آبشش ماهی در آورده است. اقتداری که انسان کسب کرده نتیجه تکامل اجتماعی است، نه بیولوژیک. می‌بینیم تکامل اجتماعی دیگه اندامی و عضوی نیست. همینطور ففر صفحه 117 ژن‌های ما وسایل وراثت مانند ژن دیگر جانداران تعلیم نمیپذیرند. در نتیجه فراگیری ما تغییر مستقیم در آنها پدید نمیاد. ژن‌های انسان بعد از چیزی که فرا میگیریم منتقل نمیشه به نسل بعد از خودش اون چیزهای فرا گرفته شده، در حالی که در جریان تکامل جانوری ژن‌ها وقتی تغییر می‌کردند اولا در جریان تکامل، بعد منتقل می‌شد به نسل‌های بعدی، بعد از این طریق اندام‌های جدیدی خلق می‌شد. کار ما این نیست. آنها به همان شیوه کهن و با همان صحت و عینیت قدیم تکثیر یافتند. ژن‌های ما مثل ژن‌های دیگه. کار اساسی آنها با وجود تمام دانشی که ما اندوخته ایم، با وجود همه تئوری‌ها و ماشین‌ها و سننی که طی قرون به وجود آمده و از میان رفته‌اند، به هیچ وجه تغییری نکرده است. اما ژن‌های ما به دست و مغزی تکامل بخشیدند که برای ما تکامل مستقل را تا حدی میسر ساخته است. از دست و مغزمون داریم دیگه. ما دارای تکامل فوق ژنتیک، این اصطلاح مهمه، فوق ژنتیک. تکامل ما ژنتیک نیست، یا تکامل فرهنگی و اجتماعی هستیم. آیا زمین چینی‌های قبلی به خاطر این بود که سرانجام تکامل معدنی یا ژنتیکی تبدیل به تکامل اجتماعی بشه؟ آیا موکب انسان در راه بود؟ در این لحظه، یعنی در این جای بحثمون، فقط سوالش رو اجازه بدیم طرح بکنیم و بگذاریم. ولی اون چه مسلمه، از قبل همین تکامل اجتماعی و فرهنگی است، از قبل دستاوردهای مغزمون و بعد دستمون هست که همه جا رو تسخیر میکنیم. قرآن میگه از روز اول گویا چنین قراری بوده. الم تروا ان الله سخر لكم ما فی السماوات و ما فی الارض، سوره لقمان هست. آیا ندیدید که خدا تسخیر کرد، مسخر کرد برای شما هر آنچه که در آسمان و زمینه؟ چرا؟ مگه با انسان چی شده؟ چه چیز آمده که تا به حال نبود؟ بله، در معادله تکامل پارامتر جدیدی داخل شده که همان قصد و غرض انسانه، انسان صاحب اراده و اجتماعی. البته تحقق مدارج بالاتر، درجات بالاتر کمال اجتماعی همه میدونیم تنها از طریق حل تضادها، مشکلات و مسائل و درگیری‌های اجتماعی است که میسره. یعنی با نفی نظامات و صورتبندی‌های اجتماعی کهنه، ارتجاعی و استثماری، و این هم محتاج دخالت فعال آدمی است، آدمی از روی قصد و غرض که بلند شده تا مبارزه بکنه. شگفتا. از این پس یعنی با انسان دیگه عنان تکامل
به دست خودش سپرده میشه. با وجودی که چه ما بخوایم و چه نخوایم زیربنای جبری تکامل از طریق همین سنن اجتماعی کار خودشون رو خواهند کرد، اما فرزند انسان، همین موجوداتی که عالی ترین صور تکامل اون دنیای مادی و اینیست که دیدیم، همینها به درجه خودآگاهی رسیدند و حالا افسار تکامل رو به دست گرفتیم تا با سلاح اراده که برقش در نوک پیکان تکامل هر چشمی رو در وجود خیره میکنه، سرنوشت خداگونه خودمون رو بسازیم. سازندگان سرنوشت حالا خودمونیم، جانشین خدا حالا خودمونیم. خودمون باید پیش ببریم. راستی اگر این حرفا درست باشه، عجب رسالت عظیمی به دوش ماست. میبینین زندگی اگر این حرفا درست باشه کم کم از پوچی و هیچی بیرون میاد. اما از این که ما بخواهیم یا نخواهیم، ما ادامه جریان پرطول و تفصیل 10 میلیارد ساله‌ای هستیم که باز هم رو به بالا عروج خواهد کرد، ولی در دست‌های ما. به کجا میریم؟ کسی چه میدونه؟ هستند عقایدی و کتاب‌های نظیر قرآن، فرهنگشون فرهنگ جانشینی و خلافته. خداگونگی رو وعده میدن، اصلا ملاقات با خدا رو وعده میدن. یا ایها الانسان انک کادح الی ربک کدحا فملاقیه. تو در این گشت گذار پر از رنج به سمت خدا میری. نپرسین هنوز خدا چی. فملاقیه، باش تلاقی خواهی کرد. یا به قول اون حدیث نبوی، خلقت الاشیاء لاجلک و خلقتک لاجلی. همه اشیاء و موجودات رو به سمت تو و تو رو به سمت خودم آفریدم. هنوز نپرسین معنای این کارا چیه. فعلا اول ببینیم داستان چی هست. ولی در این تردیدی نیست که این خداگونگی بلا شک با امحاء اون قیود ضد تکاملی، با اون قیود اسیر کننده بنده‌ساز، چه فردی و چه اجتماعی میسره. چطور حیات برای اینکه خودش رو حفظ کنه با چه عوامل ضد حیاتی می جنگید تا خودش رو تحمیل کنه و کرد، ما همینطور. همه مناسبات، روابط، نظرگاه ها و دیدگاه های ارتجاعی رو بایستی دور ریخت. منظور چیه؟ اون چیزها، اون تفکرات، شیوه ها و سنت هایی که چه در فرد و چه در جامعه راه رو بر تکامل بستند و در رأسشون حق پوشان، ستمگران تاریخ، الذین کفروا و صدوا عن سبیل الله، ضد حقیقت ها، حق پوش هایی که راه رو سد کردند. حالا ما خوب میدونیم منظور از راه کدوم راهه. دیدیم روزهای اول و دوم و سوم راه رو خودش صحبت کرد. کیان این حق پوش ها؟ در تمام قرآن مشخصه، ملأ و مطرف، صاحبان زور و زر، خودکامان سیاسی و اقتصادی، اونهایی که به ناحق حیات اقتصادی و سیاسی جامعه رو قبضه کردند و راه رو بر انقلاب، راه رو بر تکامل بستند. چنین ویژگی نوع انسان، نوعی که خودش مسئول تکامل اجتماعی خویشتنه. ما در میان تمام مخلوقات بی‌نظیر هستیم. آنچه حیوانات دیگر می کنند سراسر متکی به ژن‌های ارثی آنهاست، مانند ماشین هایی که برای یک هدف خاص ساخته شدند. آنها نیز ممکن است ساختمان و نقش شگفت‌انگیزی برای برآوردن آن هدف داشته باشند، اما نمی توانند کارشان را تغییر دهند
و یا هدفهای دیگری برای خویش معین سازند. آنها در تکامل و تطور خود کوچکترین دخالتی ندارند. هزاران سال است دانشمندان با دیدی شگفت به کندوی زنبور عسل می نگرند، چرا که تک تک خانه های کندو به صورت شش ضلعی هایی ساخته شده که اگر انسان بخواهد چنین اشکالی بسازد نیاز به پیشرفته ترین و دقیق ترین ابزار مهندسی دنیای امروز دارد. اما زنبور عسل بدون هیچ وسیله‌ای چنین اشکال دقیقی می سازد. به هر کجای زمین سفر کنیم که در آنجا کندوی زنبور وجود داشته باشد، همین دقت مهندسی را در شکل تک تک خانه های کندو می یابیم. اگر در جاده زمان نیز سفری به گذشته داشته باشیم، باز شاهد همین خانه های دقیق شش ضلعی هستیم. زنبور عسل از ابتدای پیدایی در تکامل تا به امروز و تا به آینده بدون ذره‌ای تغییر چنین خانه های دقیقی می سازد. آیا زنبورها برای ساختن چنین اشکال دقیق مهندسی آموزشی دیدند؟ خیر. آنچه آنها را به ساختن چنین اشکال مهندسی راهنمون می سازد توانایی سپرده شده در ژن‌های آنهاست. ژن‌هایی که بدون کوچکترین تغییر به نسل‌های آینده زنبورها این توانایی را می‌سپارند. زنبور عسل خونه‌های بسیار شکیلی می‌سازه، ولی به طور ارثی و ژنتیک، ولی نمی‌توانند کارشان را تغییر دهند. عجب، انسانی که تغییر میده. نمی‌توانند کارشان را تغییر دهند و یا هدفهای دیگری برای خویش معین سازند. در تکامل و تطور خود کوچکترین دخالتی ندارند. ولی ما چی؟ آری، در معادله تکاملی عنصر تازه دیگری داخل شده است. این عنصر قصد و غرض آدمی است، آگاهی و فهم و اراده و شعور و هر چی که بگیم. آری، ما قدرت و اراده مبارزه و جنگیدن داریم. اگر قرار نبود که تغییر بدیم، پس چرا تغییرگر آفریده شدیم؟ پس مثل این که تغییر و انقلاب در سرنوشت انسان نوشته شده.